سلام دوستای گلم، به کانال خودتون خوش آمدین. ما در این کانال قصد داریم با شنیدن سرگذشت‌های واقعی دوستانمان از زندگی آنها تجربه بیاموزیم. اگر شما هم به سرگذشت‌های واقعی علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین. داستانی که میخوام امروز براتون تعریف کنم از طرف دوست عزیزمون حمیده جون 67 ساله برامون فرستاده شده. حمیده جون تعریف میکنن که حدود 22 سالم بود که ازدواج کردم. من از یه خانواده متوسط رو به بالا بودم و شوهرم 6 سال از خودم بزرگتر بود. از نظر طبقاتی خانواده هامون هم سطح بودن. شوهرم مهندس برق بود. ما ازدواج کردیم. زندگی خیلی خوبی رو شروع کردیم. چون هم وضع مالیمون خوب بود، همین که همدیگر رو خیلی دوست داشتیم. فقط نبود بچه زندگی ما رو دچار بحران کرده بود. 9 سال گذشته بود ولی من بچه دار نمی شدم. شوهرم چون تک فرزند بود، خانواده‌اش خیلی براش آرزو داشتن و منتظر بچهش بودن. در نبود بچه هم خودم افسرده حال شده بودم، هم شوهرم بی‌حوصله و بهونه‌گیر. ولی هر موقع حرف بچه میشد به روی خودش نمی آورد. می گفت من اصلا ناراحت بچه نیستم، چون خود تو برام مهمی. من اصلا بچه داشتن و نداشتن برام مهم نیست. ولی من متوجه می شدم که چقدر ناراحته و فقط به خاطر دلخوشی منه که این حرفا رو میزنه که به هم دلداری بده. چون هر جا که بچه کوچیک بود وقتی نگاهش میکردم متوجه میشدم که چقدر با حسرت و آرزو داره یه لبخند تلخی به اون بچه میزنه و نگاهش میکنه. خودم هم که بدتر از شوهرم چشام پر از اشک میشد و بغض گلومو میگرفت و میگفتم خدایا همه چیز به من دادی ولی بچه که از همه مهمتر بود و ندادی. من ازت گله دارم. دیگه توی فامیل کسی نبود که برامون نظر نکرده باشه، یا اینکه دکترایی که میدونستن کارشون خوبه و مطرح هستن رو به ما معرفی نکرده باشن. حدود 9 سال از زندگی ما گذشته بود که من با کمال ناباوری باردار شدم. با اینکه خیلی از دکترها ناامیدمون کرده بودن، ولی انگاری خدا به دل شکسته من و شوهرم نگاهی کرد و معجزه شد و چیزی که سالها حسرتشو داشتیم اتفاق افتاد. اون روزی که رفتم آزمایش دادم و جواب آزمایشم مثبت شد، اون روز با خواهرم رفته بودم که جواب آزمایشم رو بگیرم. وقتی جواب آزمایشم رو شنیدم که مثبته، از خوشحالی از حال رفتم. خواهرم هم منو برد خونه خودشون و به شوهرم هم حرفی از جواب آزمایش نزده بود. فقط گفته بود شب بیا خونه ما، شام اینجاییم. اون شب خواهرم یه جشن خیلی کوچیک برامون گرفت و پدر و مادر و خواهرم هم دعوت کرد. کیک خرید و وقتی شوهرم اومد رفت و با خوشحالی بهش گفت یه خبر خیلی خوبی برات دارم. اول باید یه مژدگونی خیلی خوبی بهم بدی تا خبر رو بهت بدم. وقتی خبر بارداریمو به شوهرم داد، شوهرم یه دستبند طلا داشت که همیشه دستش بود و وزن بالایی داشت که از خوشحالی همونو در آورد و داد به خواهرم مژدگانی. خواهرم خندید و گفت من گفتم یه مژدگانی خوب، ولی نمیخواستم تا این حد باشه. ولی شوهرم گفت با این خبری که تو امشب به من دادی خیلی ارزشش از اینا بیشتره و اون دستبند رو خودش دست خواهرم کرد. روز بعد رفتم پزشک زنان و به توصیه پزشک من باید استراحت مطلق میکردم. وقتی مادر و خواهرم از وضعیتم با خبر شدن، با هم قرار گذاشتن که هر هفته یکی بیاد و کمکم کنه. خلاصه به هر صورتی بود 9 ماه گذشت و به هر سختی بود پسرم به دنیا اومد. کمال کپی پدرش بود. وقتی پسرم به دنیا اومد از خوشحالی 1-2 هفته تو خونمون جشن و شادی بود. اینقدر برای من گل آورده بودن که تمام خونمون پر از دسته ها و سبدهای گل شده بود. کمال رو با حساسیت زیاد بزرگ می‌کردم تا اینکه 1 سال بعد
دوباره باردار شدم و دخترم کتی به دنیا اومد و دیگه شادی خانواده ما کامل شد. همه هم و غم من و شوهرم این 2 بچه بودن. بهترین مدرسه، بهترین تفریح، مسافرت، هر جایی که بگین میبردیمشون. دیگه هم دلم نمیخواست بچه دار بشم. دلم میخواست هرچی که در توانمون هست بریزیم به پای همین 2 بچه که به نحو احسن بزرگشون کنیم. پسرم بزرگ شد و دانشگاه با رتبه عالی قبول شد که مهندسی میخوند. ولی دخترم کتی علاقه زیادی به درس خوندن نداشت. اینقدر تلاش کردم برای دیپلم گرفتنش، دانشگاه رفتنش که قبول بشه. بهترین کلاس ها اسمشو می نوشتم که هر طوری شده یه مدرکی بگیره. آخرم با این همه تلاش دخترم رشته پرستاری تو دانشگاه آزاد قبول شد. گذشت تا اینکه کمال قبول شد و مشغول به کار شد. آرزوهای بزرگی برای بچه ها داشتم. تو فامیل و دوست آشنا مشتاق این بودن که من یکیشون رو انتخاب کنم و باهاشون وصلت کنم. دخترای دم بخت به هم احترام میذاشتن. منم خیلی مغرور شده بودم. هر کسی زیادی به هم احترام میذاشت و تحویلم میگرفت، پیش خودم میگفتم به خاطر کمال پسرمه. چون پسرم هیچ چی کم نداشت. نه از نظر تحصیلات چیزی کم داشت، نه از تیپ و قیافه. بعد از 1 سال که شروع به کار کرد، با کمک پدرش تونست یه آپارتمان 80 متری بخره. یه شب کتی به هم گفت مامان، کمال برام تعریف کرده که با یه دختری آشنا شده و عاشقش شده. وقتی که من این حرف از زبون کتی شنیدم ناراحت شدم. ازش پرسیدم چی برات تعریف کرد؟ آخه این دختر کیه؟ خانواده‌اش کیان؟ نمیدونی چطوری با هم آشنا شدن؟ همکلاسی دانشگاهش بوده؟ کتی گفت نه، یه دختریه که باهاش آشنا شده. به منم چیزی نگفته. فقط برام گفت که با دختری آشنا شدم که دختر خیلی خوب و جذابیه. حالا نمیخواد شما به روش بیاری و بهش بگی من چیزی بهت گفتم. ولی من خواستم فقط در جریان باشی. کتی وقتی که حال منو دید که چقدر به هم ریختم گفت مامان، حالا که با همون اولین دوست دختر نمیخواد ازدواج کنه، اینقدر سخت نگیر. منم اگر میدونستم اینقدر ناراحت میشی چیزی بهت نمیگفتم. گفتم آخه ما که نمیدونیم این دختر کیه، نکنه تصمیم داشته باشه که باهاش ازدواج کنه. دیگه حرفی نزدم. یه چند وقتی که گذشت زمزمه های کمال شروع شد که من یه دختری رو دوست دارم و میخوام باهاش ازدواج کنم. ولی هر موقع سر حرفو در می آورد یه جورایی منمن میکرد و با منمن میگفت. هر بار که حرف پیش کشیده میشد یکم ازش یه چیزایی میگفت و دیگه ادامه نمیداد. هرچی ازش میپرسیدم این دختر چند سالشه و خانواده‌اش چجور خانواده‌ای هستن و بچه چندمه، میگفت 2 خواهر داره و دیگه خانواده خوبی هستن. بعدم یه جور تفره میرفت. میگفت حالا باشه، سر فرصت براتون میگم. بازم چند روزی که گذشت یه روز به هم گفت وضع مالی پدرش بد نیست، خونهشون بالا شهره. بهش گفتم من میخوام ببینمش، یا یه روز بیارش اینجا یا باهاش قرار بذار که من برم و بیرون ببینمش. اونم گفت باشه. ولی یه چند ماهی خبری نشد. بعد از چند ماه دوباره تلفناشون شروع شد. من متوجه می شدم دوباره با اون دختر در تماس و رابطه برقرار کرده. ولی هر بار که بهش می گفتم من میخوام این دختر رو ببینم تفره می رفت. هر بار می گفت باشه، باهاش قرار میذارم، ولی این کار رو نمی کرد. پسر من وضع مالی و درآمدش خوب بود. هم آپارتمانی که گفتم رو خریده بود، هم ماشین خوبی خریده بود. منم یه مدت که میدیدم از اون دختر دیگه حرفی نمیزنه و ازش خبری نیست خوشحال میشدم و پیش خودم میگفتم خدا رو شکر از سرش افتاده. ولی هر بار یه مدت کوتاه که میگذشت دوباره تلفن‌هاشون شروع میشد، دوباره صحبت کردناشون. هر بار از اتاق میرفت بیرون که ما متوجه میشدیم که داره با کسی صحبت میکنه که نمیخواد ما بشنویم.
من همیشه به فکر این بودم که یه چیزی این وسط مشکوکه. از صحبت کردن و رفتاراش متوجه می شدم. تا اینکه یه روز پسرم گفت مامان، شیرین میخواد بیاد اینجا. چون شما چند بار گفتید که میخواید ببینیدش، منم دعوتش کردم. شیرینم گفته یه روز که پدرتم خونه باشه به هم بگو که بیام و باهاشون صحبت کنم. اون روز کمال سر کار نرفت. رفت سوروسات پذیرایی از شیرین رو فراهم کنه. میوه خرید، شیرینی خرید، بستنی سنتی خرید که گفت شیرین خیلی بستنی سنتی دوست داره. اون روز قرار بود شیرین ساعت 5 بیاد. همینطور که داشتیم آماده می شدیم دیدیم ساعت 4 بود که زنگ در خونه رو زدن و شیرین با یه سبد گل وارد خونه شد. یه دختر ریزه میزه که قد و قواره خوبی داشت، با یه آرایش به شدت غلیظ. وقتی وارد شد و با همه دست داد، خیلی راحت و صمیمی بود و رفت نشست. انگار که ما رو چند بار تا به حال دیده بود. وقتی چند لحظه گذشت، شیرین حسابی میگفت و میخندید. به خودم که اومدم دیدم شیرین هرچی میخواسته و هر سوالی که داشته از ما پرسیده و ما جواب دادیم، ولی ما هنوز هیچی در موردش نمیدونیم و هیچ سوالی ازش نپرسیدیم. شوهرم رو به شیرین کرد و گفت خب شیرین خانم، حالا که شما در مورد ما و خانواده‌م و همه چیز رو میدونین، حالا نوبت شماست که از خودت بگی. شیرین خندید و گفت آره دیگه، امروز من اومدم خواستگاری کمال. بعدم شروع کرد به صحبت کردن که من با اجازهتون 10 سال از پسرتون بزرگترم. اون زمان کمال 24 سالش بود و شیرین 34 ساله. بعدم ادامه داد یه دختر 7 سالم دارم و چند سالی از شوهر قبلیم جدا شدم. انتخاب اولم درست و عاقلانه نبوده، ولی الان یقین دارم که انتخاب دومم که کمال باشه درست از آب در میاد و من و دخترم در کنارش خوشبخت میشیم. وقتی که داشت این حرفا رو میزد من مثل یخ وا رفتم. دیگه اصلا هیچ حرفی به فکرم نمی اومد که ازش سوال کنم و کل فاجعه رو خودش تو این 2 کلمه برامون گفته بود. شیرین وقتی دید که یه جورای کل خانواده‌مون شوک شدیم و من و شوهرم و کتی فقط به هم نگاه میکنیم، دوباره خودش شروع کرد از عشقش به کمال گفتن که من کمال رو خیلی دوست دارم. ما نیمه گم شده هم هستیم. اخلاقمون خیلی به هم شبیه و شروع کرد تعریف کردن. کمالم که متوجه ناراحتیمون شده بود همینطور فقط نگاهمون میکرد. خلاصه شیرینم وقتی دید که فقط خودش حرف میزنه و ما فقط گوش میدیم و هیچ حرفی نمیزنیم، بلند شد و خداحافظی کرد و رفت. وقتی شیرین رفت شوهرم به کمال گفت بابا فکراتو کردی؟ پسرم هم شروع کرد به توجیه کردن که بله بابا، سن مهم نیست، زن خوبیه و منو خیلی دوست داره، منم فکرامو کردم. بعدم شروع کرد به تعریف و تمجید از شیرین. اون روز نمیدونید تو خونمون چه قوقایی شد. یه چیزی میگم، یه چیزی میشنوید. من که به قدری حالم بد شده بود که انگاری تو سینم یه سنگ بزرگی گذاشته بودن که سنگینی میکرد. هرچی هم با آرامش و با روش‌های مختلف میخواستم خودم رو آروم کنم نمیشد. هرچی هم با پسرم صحبت میکردم با عصبانیت و داد بیداد فقط جوابمو میداد. هیچ کدوم از کارامون به جایی نمیرسید و فایده‌ای نداشت. یه روز شوهرم گفت فعلا چیزی نگو، بذار چند وقتی زمان بخوره شاید از سرش بیفته. بعدم به پسرم گفت فعلا نامزدیتون رو عقب بندازید، چند ماه بگذره که حسابی فکراتون رو بکنین. ولی پسرم قبول نکرد. میگفت شیرین خواستگار داره و چون طلاق گرفته پدرش دوست نداره که بیشتر از این تو خونهشون بمونه و میگه باید از خونه من بره. وقتی که ما میدیدیم هیچ مدل پسرم راضی نمیشه که با ما راه بیاد و تا به این سن رسیده بود، این اولین باری که بود که با ما انقدر مخالفت میکرد و اصلا حرفمون رو گوش نمیداد، تصمیم گرفتیم که به تصمیمش احترام بذاریم. من و پدرش
از هر راهی که بگید و به فکرمون رسیده بود استفاده میکردیم تا از این ازدواج منصرفش کنیم. حتی وعده ماشین گرون قیمت بهش دادم، وعده سرمایه زیاد. حتی بهش وعده دادم که اگر بخواد بره خارج از کشور و زندگی کنه همراهیش میکنیم. ولی اصلا هیچ فایده ای نداشت و هیچ کدوم رو قبول نکرد. تو این مدت از بس نگرانی و استرس کشیدم کارم به بیمارستان کشید. 1 هفته تو بیمارستان بستری شدم. وقتی که بیمارستان بودم یه روز شیرین اومد ملاقاتیم. انگار نه انگار که به خاطر وجود اون بوده که کار من به اینجا کشیده و افتادم تو بیمارستان. بعد از یه مدتی که گذشت یه روز کتی گفت ببین مامان، نمیخواد انقدر خودتو عذاب بدی و اذیت کنی. اینطور که پیداست حرفای ما هیچ فایده ای نداره و نظر داداش بر نمیگرده. مجبوریم این زن رو براش عقد کنیم، چون اگر رو حرفمون پافشاری کنیم اینی که من میبینم میره بدون شما و بابا عقد میکنه و اینطوری بیشتر آبرومون جلوی فامیل میره. وقتی دخترم این پیشنهاد رو داد منم دیدم واقعا حرفاش درسته. به اجبار رضایت دادم و چند روز بعد یه نامزدی خیلی مختصر تو همون خونه خودمون براش گرفتم. منی که آرزو داشتم چه کارهایی برای پسرم انجام بدم حالا باید با انتخابش اینطور عمل میکردم و رغبت هیچ کدومشون رو نداشتم. بعد از اینم اصلا تو فامیل صداشو در نیاوردم که ما ناراضی هستیم. ولی وقتی که اقوام و فامیل شرایط شیرین رو متوجه شدن، وقتی که عقد پسرم حال و روز منو میدیدن همه متوجه شدن. اون روز تو اون چند ساعت از استرس و ناراحتی 3 بار حالم به هم خورد. شوهرم هم که کل مراسم بغض گلوشو گرفته بود و چشاش پر از اشک بود. دخترم کتی هم حال و روزش بهتر از ما نبود. شیرین یه لباس تور نباتی پوشیده بود، دخترشم یه لباس این لباس خودش. حتی اون روز به کمال گفته بود دختر من باید از اول ماجرا دنبالمون باشه که همه اقوامتون بدونن که ما چیزی از کسی پنهان نداریم. خلاصه هر طوری بود نامزدی کمال و شیرین برگزار شد و 1 ماه بعد شوهرم گفت 1 ماه دیگه عروسی میگیریم. بعدم به کمال گفت عروسی هم مثل نامزدیه، یه مراسم جزئی میگیریم. من صلاح نمیدونم که مراسم عروسی آنچنانی بگیرم. کمالم چیزی نگفت و تموم شد. 1 هفته از نامزدی پسرم نگذشته بود که یه روز اومد و به پدرش گفت راستش شیرین صلاح نمیدونه که بیشتر از این تو خونه پدرش بمونه. شما که میخواین 1 ماه دیگه برامون عروسی بگیرین، چه فرقی میکنه؟ همین روزا برامون عروسی بگیرین و ما بریم سر خونه و زندگی خودمون. پسرم گاز و یخچال و تلویزیون و فرش و ماشین لباسشویی رو خرید. شیرینم گفته بود من با این عجله نمیرسم جهیزیه بگیرم. حالا بریم بعد از عروسی کم کم وسایلمو میارم. بازم همونطور که خودش پازل فریب پسرم رو چیده بود همونطور طبق نقشش پیش رفت. اینم یه فریب دیگه بود، چون بعد از عروسیش حتی یه دست استکان و نلبکی نخرید. بازم پسرم خورد شروع کرد به لوازم خریدن. وقتی که کمال عروسی گرفت و رفت خونمون سوت و کور شده بود. کتی که بی‌حوصله شده بود و دائم تو اتاق خودش بود. همسرم هم که دائم سرشو با کتاباش گرم میکرد و کتاب میخوند. یه سکوتی تو خونمون پیچیده بود که هر کدوممون تو چشامون پر از غم و پر از حرف بود و قلبمون پر از ناراحتی. هر وقت که کمال می اومد که بهمون سر بزنه تنها می اومد و شیرین باهاش نمی اومد، مگر اینکه گهگاهی که مهمونی چیزی بود که از قبل دعوتشون می کردیم اقواممون همه جمع بودن، اون موقع شیرین خانم تشریف می آورد و فقط با دخترش یه گوشه می نشست و با کسی حرفم نمی زد. دیگه از بگو و بخند و شیرین زبونیاشم خبری نبود، مثل یه مهمون غریبه. آخرای مهمونی می اومد از جاشم تکون نمی خورد که باید از خودش و دخترشم پذیرایی می کردیم که خدا نکرده بهش بر نخوره.
بعدم از همون دری که اومده بود از همون در میرفت. دخترشم کمال رو بابا صدا میکرد. کمالم اونطوری که جلوی ما نشون میداد عاشق دختره بود. احساس پدر بودن بهش دست داده بود. خلاصه هر طوری بود 1.5 سال گذشت. یه روز کمال زنگ زد و گفت من و شیرین قصد داریم بریم کیش زندگی کنیم. اونجا زندگیمون بهتره. شیرین چند تا آشنا داره که بهش گفتن اونجا برای کار من خیلی بیشتر جای پیشرفت داره و درآمدم چندین برابر میشه. بازم وقتی کمال جریان رو گفت همونطور مثل جریان ازدواجش با شیرین گوش به حرفامون نکرد. هر کاری کردیم که منصرفش کنیم که حداقل تو همین شهر بمونه یا خونش رو نفروشه گوش نکرد. خونش رو فروخت و به ما چیزی نگفت. ما فکر میکردیم خونه رو اجاره داده. چون وقتی دید ما مخالفیم گفت نمیفروشم. خونه رو اجاره میدم و میرم. ولی در صورتی که فروخته بود و از ما پنهان کرده بود. از وقتی که پسرم رفت یه مدت که گذشت تلفناشم روز به روز کم و کمتر میشد. اگرم گهگاهی خودمون بهش زنگ میزدیم که از حال و روزش با خبر بشیم میگفت الان کار دارم، سرم شلوغه، وقتی رفتم خونه تماس میگیرم. یه مدت که گذشت دیگه تلفنش رو دایورت کرده بود روی تلفن شیرین. دیگه از اون به بعد هیچ دسترسی به پسرم نداشتیم. چون هر وقت زنگ میزدیم شیرین گوشی رو برمی داشت و جواب میداد که تلفنش روی خط منه. مامان جون اگر کاری بهش دارید به من بگید، من بهش میگم. سرش شلوغه و نمیتونه هر بار کلی از کارش بزنه و جواب شما رو بده. منم که چاره ای نداشتم میگفتم نه مادر، خواستم احوال پرسی کنم. بعدم گوشی رو قطع میکردم. شب که میشد و کمال میومد شیرین خانم بهش اجازه میداد که در حضور خودش زنگ بزنه و چند کلمه ای احوال پرسی میکرد و قطع میکرد. یه مدت که گذشت و پسرم دید من زیاد زنگ میزنم یه روز از بیرون از خونه تماس گرفت و گفت مامان به موبایلم اینقدر زنگ نزنید. هر موقع به هم کار داشتین بذارین همون شبا زنگ بزنین خونمون. شیرین رو من حساسه و چون میدونه شما دوستش ندارین و راضی به ازدواجمون نبودین خیالش از بابت شما راحت نیست. میترسه به من حرفی بزنین که نظرمو عوض کنین و منو بهش دل سرد کنین که زندگیمون دچار مشکل بشه. شما هر وقت که میخواین حال منو بپرسین بذارین همون شب که من خونه هستم زنگ بزنین. تلفن خونه که من در حضور شیرین باهاتون صحبت کنم. وقتی که کمال این حرفو زد صدای شکستن قلبمو شنیدم. پیش خودم گفتم من که نمیخواستم چیز بدی به پسرم بگم، ولی خب دوست داشتم یه موقع ها مادر و پسری باهاش صحبت کنم. اون روز کمال با اون حرفش قلبمو شکست. یه چند وقتی بهش زنگ نزدم، ولی بعد از چند وقت دلم طاقت نیاورد. هر چند روز یه بار بهش تلفن میکردم، ولی به خونه‌شون رو در حضور شیرین باهاش صحبت میکردم. چند وقتی که گذشت یه خواستگار برا دخترم اومد. دلم میخواست با برادر بزرگش سلام و مشورت کنم، ازش بپرسم که چیکار کنم، یه چیزایی بپرسم که دلم نمیخواست شیرین متوجه بشه، ولی خب اصلا اجازه نداشتم تنهایی باهاش صحبت کنم. تو اون مدتی که پسرم از پیشمون رفته بود فقط یک بار من و همسرم رفتیم کیش خونه‌شون. 3 روز موندیم. کمال صبح زود میرفت سر کار و 8 شب میومد. وقتی هم که میومد خونه تازه باید کمک شیرین شام آماده میکرد. میزو میچید و بعد از خوردن غذا باید ظرفا رو جمع و جور میکرد و میشست. خلاصه زمانی که تنهایی بخواد بیاد بشینه پیش ما و 2 کلمه با هم صحبت کنیم نداشت و خبری نبود. هرچی بود در حضور شیرین بود و مشخص بود که چقدر ازش حرف شنوی داره و باید برای هر کاری باهاش مشورت کنه. اون روزا هر طوری بود باید با خوب و بدش سر میکردیم. روز عروسی دخترم که نزدیک شد زنگ زدم که تاریخ رو بهشون بگم. به کمال گفتم چند روز زودتر بیایید
که بیشتر همدیگر رو ببینیم. نشون به اون نشون که همون روز عروسی صبح اومدن و یکسره رفته بودن خونه مادر زنش. شیرینم رفته بود آرایشگاه و غروب که حاضر شده بود با همدیگه مثل بقیه مهمونا اومدن مجلس. یه سرویس طلام برا دخترم هدیه آوردن. وقتی که مراسم تموم شد و دیگه مهمونا همه رفته بودن، دیدم کمال و شیرین اومدن خونمون. کلی ذوق کردم که بعد از یه مدت طولانی میتونم پسرمو بیشتر ببینم. اون شب تا صبح خواب به چشمم نمی اومد و از خوشحالی دلم میخواست صدای نفسهای پسرمو بشنوم که وقتی از پیشم میره حسابی دیده باشمش. دلم پر میزد که پسرم چند روز پیشم میمونه و میتونم در کنارش خوشحال باشم و کلی باهاش صحبت کنم. اون شب که گذشت، صبح شد و من میز صبحانه رو آماده کردم. وقتی از خواب بیدار شدن و صبحونه‌شون رو خوردن، گفتن ما باید بریم. من میدونستم چند روز دیگم هستن و نمیخوان پیش ما بمونن، چون پسرم چند روز قبل گفته بود که من مرخصی 1 هفته‌ای گرفتم. وقتی که از پسرم پرسیدم که تو مرخصی 1 هفته‌ای گرفتی چی شد، گفت شیرین گفته از شرکت زنگ زدن و گفتن کارمون زیاده و باید برگردیم. وقتی که داشتم یه جورایی به پسرم التماس میکردم که چند روز بیشتر پیشم بمونن، شیرین اومد و گفت نه کمال جان، باید بریم. حالا که به سلامتی خواهرت ازدواج کرد و ما لازم نیست بیشتر از این وقتمون رو هدر بدیم. حالا میریم، باز میتونی بری و به کارت برسی و وقتت تلف نمیشه. اون روز هر طوری بود رفتن و اونطوری که من به خودم وعده داده بودم که پسرم چند روزی در کنارم هست اونطور نشد و ذهنیتم به هم خورد. الانم که دارم سرگذشتم و برا دوستان تعریف میکنم، چند سالی هست که پسرم کی زندگی میکنه. فقط هر سال وقت عید و سال تحویل 2 روز میاد اینجا که یه روز میرن خونه مادر زنش و یه روز میان خونه ما. حتی خواهرش کتی رو هم خونه ما میبینه. وقت نمیکنه یه روز جدا بره و خواهرش رو ببینه. پسرم وضع مالی خیلی خوبی داره، ولی خب چه فایده؟ الان خیلی ساله که برامون غریبه شده. 13-14 ساله که عروسی کردن و دارن زندگی میکنن، ولی هنوز بچه دارم نشدن. منم میترسم بهشون چیزی بگم، چون میترسم ناراحت بشن. به خاطر اینکه ناراحت نشن چیزی نمیپرسم، چون میترسم اگر بپرسم و ناراحت بشن همین سالی 1 بار که یه روز میاد پیشم رو هم از دست بدم و در حسرتش بمونم. دخترم کتی تو همین شهر رو پیش ما زندگی میکنه، ولی خب راهش به ما خیلی دوره. دخترم 2 تا بچه داره و سر کار میره، ولی مشغلش خیلی زیاده. البته میاد به همون سر بزنه، ولی نمیتونه زیاد بمونه. منم همین ماهی 1-2 باری که میاد پیشمون و به همون سر میزنه رو خدا رو شکر میکنم. حالا که سرگذشت و تجربه زندگیمو با دوستان به اشتراک گذاشتم، فقط خواستم بگم زیاد به هیچ چیزی مغرور نشید. به هر موقعیتی که رسیدید فقط مواظب باشید که مغرور نشید. به هر چیز خوبی، به دختر خوب، پسر خوب، وضعیت مالی خوب، زن و شوهر خوب، کاری کنید که اصلاً غرور رو به خودتون راه ندین. من اوایل زندگیم خیلی اشتباه کردم. خیلی مغرور شدم به پسرم. همیشه میگفتم هیچ کسی لیاقت پسر منو نداره. هر وقتم با اقواممون صحبت میکردم فقط میگفتم زن پسر من باید همه چیز تموم باشه. کلی شرایط میذاشتم. حتی اگر کسی با هم رابطه خوبی برقرار میکرد و به هم احترام میذاشت، میگفتم به خاطر پسرمه، چون پسر من همه چیز تمومه، اینا دارن این کارا رو میکنن و به هم احترام میذارن. اینا میخوان کاری کنن که خودشونو تو دل من جا کنن که من برا پسرم انتخابشون کنم. حالا که گذشته و زندگی روی تلخشو به هم نشون داده، بازم خدا رو شکر میکنم که اگر من و همسرم
از این ازدواج راضی نیستیم و نبودیم، ولی خودش راضیه. از خدا میخوام همیشه خوشبخت باشم. از شما دوستان عزیزم خواهش میکنم برامون دعا کنین که پسرم به من مادر بیشتر فکر کنه و رابطه برقرار کنه. باور کنین بیشتر روزا تمام وقت به فکرشم. ساعتها با عکساش و فیلماش خودم رو سرگرم میکنم که دلتنگیم رو کمتر کنم. ولی خب بازم از دلتنگیم چیزی کم نمیشه. گاهی اوقات که تلفنی باهاش صحبت میکنم خیلی رسمی ازم دعوت میکنه که بریم و چند روزی در کنارشون باشیم. ولی خب راستش اون باری که رفتم و 3 روز موندم در کنارشون بودم احساس کردم که عروسم سختشه و اصلا دلش نمیخواد که ما بریم. از طرفی هم احساس میکنم پسرم هم سختشه و معذبه. یه جورایی اون چند روز تحت فشار بودن. به خاطر همین ترجیح میدم برای آسایش و آرامش پسرم هم که شده کمتر برم خونشون و مزاحمشون نشم. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون حمیده جون. با تشکر از ایشون که سرگذشت و تجربه با ارزششون رو برای ما به اشتراک گذاشتن و با تشکر از شما عزیزان که تا پایان این سرگذشت با ما بودین. اگر شما هم دوست دارین تجربه و سرگذشت زندگی خودتون رو با بقیه دوستان به اشتراک بگذارین، با گذاشتن کامنت زیر همین ویدیو با ما در ارتباط باشین. ممنون از اینکه با گذاشتن کامنت و لایک کردن از ما حمایت میکنین. شما عزیزان را به خداوند بزرگ می سپارم. خدا یار و نگهدار شما.